محترم فرهاد رحیمی، همدیاران عزیز و ارجمند و مهمانان گرامی قدر، همه شما حاضرین گرامی و مردم شریف پنجکент باستانی را به مناسبت 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک می‌نمایم. و با کمال احترام سخن تبریکاتی را به نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان استاد فرهاد رحیمی می‌دهم. مرحمت. همدیاران عزیز، همه شما و در سیمای شما تمامی مردم شریف پنجکент باستانی را با روز استقلال دولتی، جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و مبارکباد میگویم. به همه شما سلامتی، سربلندی میخواهم. حاضرین گرامی، توسط سیاست خردمندانه، دوراندیشانه، بنیادکارانه و سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان، امروز مردم شریف تاجیکستان در فضای صلح و ثبات با دستاوردهای بی‌نظیر مهنتی با کارنمایی‌های بزرگ سازندگی از 30 سالگی استقلال خود جشن می‌گیرد. تاجیکستان جشن دارد، جشن استقلال، جشن صاحب اختیاری، جشن سازندگی و جشن بنیادکاری. محض توسط سیاست سازنده و بنیادکارانه پیشوای معظم ملت طول 30 سال تاجیکستان در عرصه حیات در تمام سمت‌های اساسی اقتصادیات، اجتماعیات، سیاست، فرهنگ، علم، معارف قدم‌های استوار گذاشته و دستاوردهای بی‌نظیر نایل گردید. امروز تاجیکستان را در عرصه جهان همچون کشوری صلح‌آور، وحدت‌آور، کشوری بنیادکار و سازنده می‌شناسند و هر یک ابتکارات پیشوای معظم ما را جامعه جهانی قبول می‌نماید و توسط این سیاست امروز تاجیک و تاجیکستانی در عرصه بین المللی معرفی شده است. مخصوصاً قید کردن جایز است که توسط این سیاست سازنده در تمام سمت‌های اقتصادیات و اجتماعیات کشور دستاوردهای بی‌نظیر را ما صاحب شدیم. تنها در 3 سال اخیر با ابتکارات جناب عالی با مقصد تجلیل 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در کشور زیاده از 26,000 انشاءات اجتماعی ساخته و استفاده داده شدند که همه آنها بهر نیکو احوالی مردم شریف تاجیکستان روانه شدند. در این دوره مردم شهر پنجکент نیز صادقانه و صافدلانه زحمت کشیدند و در این مدت زیاده از 400 انشاءات ساخته شد و امروزها در خدمت مردم شهر پنجکент قرار دارد. کارهای آبادانی، سازندگی با سرعت هم در شهر پنجکent و هم در جمهوری تاجیکستان ادامه دارد. اگر ما به دستاوردهای 30 سال استقلال کشور نظر افکنیم، می‌بینیم که بعد از آنی که آتش جنگ تحمیلی شهروندی در کشور خاموش گردید، شروع از سال 2000 کشور راه خود را معین کرد و به یک اقتصاد استوار قدم زد. در این دوره پیش از همه هدف‌های استراتژیک کشور معین، برنامه و استراتژی‌های رشد کشور برای مهلت‌های کوتاه و در مهلت‌های دراز معین شدند و با یک نظام معین و برنامه معین تاجیکستان رشد می‌کند و دستاوردهایی که تاجیکستان در این 30 سال صاحب استقلالی داشت امروز از طرف جامعه جهانی نیز پذیرفته شدند و در عرفه جشن 30 سالگی استقلال دولتی امروز ما باری دیگر در تحلیل
مقایسه با سالهای گذشته میبینیم که همه ساله اقتصاد کشور رشد، مجموع محصولات داخلی می‌افزاید و همه این شهادت از آن است که سال تا سال وضع اجتماعی و اقتصادی کشور بهتر و نیکو احوالی مردم ما تا اندازه باز هم خوبتر و بهتر تأمین کرده می شود. نشاندادهای اساسی اقتصادی در مقایسه با سال 92 و سال 2000 که دیروز در جلسه تنتنوی از جانب پیشوای معظم ملت صدا دادند شهادت از آن می‌دهند که امروز سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت بار آورده است. رشد استوار اقتصادی همساله و مقدار 75% افزودن مجموع محصولات داخلی در مقایسه با سال 2000 قریب به 1000 مرتبه، بالا رفتن سن میانه اهالی کشور، افزون شدن تعداد عمومی شهروندان تاجیکستان و وابسته به این بیش شدن وضع مکتب و معارف، تندرستی، حفظ اجتماعی اهالی، انفراستراکچور شهر و دهات شهادت این گفته هایند و امروز روز جشن است. در روز جشن تمام مردم تاجیکستان امروز از صبح خرسندی میکند، توی دارد، سرور دارد و این خوشبختی ها امروز و تمام امسال ادامه خواهند داشت، زیرا امسال تنها با یک روز 9 سپتامبر 30 سالگی را ما جنببست نمیکنیم و چاره‌بینی های جشنی و اقدامات های سازنده و بنیادکارانه تا به آخر سال ادامه خواهند داشت. بار دیگر با استفاده از فرصت مناسب همه شما را با جشن 30 سالگی استقلال دولتی مبارکباد گفته و شما سربلندی و سلامتی میخواهم. زنده باد تاجیکستان صاحب استقلال. پاینده باد استقلال تاجیکستان. زنده و پاینده باد پیشوای معظم ملت تاجیکان جهان. زنده و پاینده باد پیشوای ملت تاجیک. تشکر. محترم فرهاد رحیمی، همدیاران عزیز و ارجمند و مهمانان گرامی قدر، سنه 9 سپتامبر سال 1991 در تاریخ نامه خلق تاجیک با حرفهای زرین ثبت شده است. محض در همین روز مبارک 30 سال مقدم تاجیکستان پس از پاشخوری سابق اتحاد شوروی استقلالیت دولتی خویش را اعلان نمود. درباره مشکلات، نزاع‌های سیاسی، جنگ‌های شهروندی سال‌های 90 عصر 20 بارها نوشتند، گفتند و با مرور 13 ساله ما باید تاریخ 30 سال استقلال را با همه پهلوهایش آموزیم، از آن سبق گیریم و به نسل‌های امروزه آینده تاکید نماییم که استقلالیت را به اندیشه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نعمت مقدس و بی‌بهای تاریخ است. با شکر و افتخار چون گوهرک چشم حفظ نماییم و با نیروی مشترک خویش در تحکیم پایه‌های دولتداری ملی، تأمین صلح و وحدت، رشد و شکوفایی کشور مسئول و جانفدا باشیم. ما همگان شاهد هستیم که در جمهوری محبوبمان از سنه 7 سپتامبر تنتنه‌های ادانه و مناسبت 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با برگزاری پرادهای نظامی، جمامت‌های تنتنوی، راهپیمایی‌های ادانه، دیگر چاره‌بینی‌های رنگارنگ خاطرمان جریان دارند. پراد نظامی شهر پنجکین، نمایش هنرهای مردمی، راهپیمایی نمایندگان همه ساحه‌های خواجگی خلق که انعکاسگر دستاوردهای 30 سالی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بودند، همچون یک صحیفه درخشان در تاریخ دیار باستانیمان محفوظ خواهد ماند. اگر بر رویدادهای 30 سالی صاحب استقلالی با چشم خرد نظر افکنیم، رشد فرهنگ و هنر، احیای نام ستاره‌های تابان ادبیات و جهانیان معرفی نمودن تمدن قدیمه خلق تاجیک در مثال بزرگداشت با شکوه 1150 سالگی استاد ابو عبدالله رودکی از جانب یونسکو به فهرست میراث عمومی بشری وارد نمودن
шаҳраки қадимаи Саразм ҳамчун хазинаи тиллоии тамаддуни тоҷикон дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил намудани 5500-солагии Саразми бостон, бунёди кохи фарҳанг, биноҳои замонавии маркази ҷавонон ба номи устод Лоиқ Шералӣ, гиромидошти 80-умин солгарди шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ ва дарёфти шоҳҷоизаи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалиб 2021 шарафёб гардидани ҳавасмандкорони шаҳри Панҷакент ва дигар дастовардҳои фараҳбахш аз сиёсати фарҳангдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. сохтмони нақбҳои Истиқлолу Шаҳристон ва таҷдиду азнавсозии роҳи мошингарди айни Панҷакент, сарҳади Ӯзбекистон, сохтмони хати интиқоли бар ба шаҳри Панҷакент ва даҳҳо иншоотҳои соҳаи иҷтимоӣ меваи даврони истиқлолият ҳастанд, ки бо ташаббус ва заҳматҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва мардуми шарифи Тоҷикистон, аз он ҷумла ба мардуми шаҳри Панҷакент насиб гаштааст. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар доираи чорабиниҳои идонаи таҷлили 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин шом барои мардуми Панҷакенти бостонӣ ва меҳмонони арҷманди он барномаи театрикунонидашудаи адабию фарҳангӣ ва мусиқиро пешкаш менамояд. бори дигар 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сидқан табрику муборакбод намуда бароятон табъи хуши идона таманно дорам. ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, ҳамдиёрони азиз. استقلالیت والاترین و پرارزشترین دستاورد دولت و ملت صاحب تمدن تاجیک است که 30 سال مقدم همچون مهمترین واقعه تاریخی سرنوشت ملت تاجیک به وجود آمد. استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 9 سپتامبر سال 1991 در تاریخ خلق تاجیک ثبت
و رسما روز استقلالیت جمهوری تاجیکستان قبول گردید. از همان وقت این جانب این سنه مبارک برای ملت ما عید مقدس حساب می شود. با وجود با دشواری ها به دست آوردن این نعمت بی‌بها، آبادی و آزادی، همفکری و همزیستی، آسایشتگی و ابدیت، مهر و وفا و صداقت به مردم تاجیک و تاجیکستانی عزیز آورده است. پس از 1 سال اعلان استقلالیت، انیقترش ماه نوامبر سال 1992 در قصر ارباب اجلاسیه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان به عرصه سیاست، فرزند فرزانه ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان را آورد که دستاوردهای منبعده کشور به نام او علاقمندی همه جانبه دارند. امروز تاجیکستان عزیز ما به موفقیت‌های نظررس سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، علمی و فرهنگی نائل شده در جهان معاصر جایگاه خود را پیدا کرده است. وطن دارم چونان شیرین که نامش تاجیکستان است، سراسر لاله و نسرین چو مخمل که ساران است. وطن دارم چونان زیبا بهشتی روی این دنیا، ز دخم چشمی هر بدخواه خداوندم نگهبان است. وطن دارم چونان گلشن، وطن اصلی حیاتی من، بهشت از رشک این گلشن درونی پرده پنهان است. وطن دارم چونان آباد، سراسر مردمی آزاد، کنم با مصرع من یاد، وطن جای بزرگان است. وطن آب فراوان است، هزاران چشم ساران است، چو آب خضر درمان است، شفا بخش مریضان است. هزاران مردم دنیا ندارن مسکن و معوا، بگو از جان به حمدالله دیار تاجیکستان است. وطن دارم، وطن مادر، وطن آن هدیه مادر به حق آل پیغمبر. وطن چون مادری جان است، بهشت است و نه آزاره، نه کس را با یک کار است، پر از دوکان و بازاره، همه نعمت فراوان است. وطن شد در جهان مشهور، ضمیر شایرش پرنور، ز غمها گشته ما دور، شکوفان تاجیکستان است. تاجیکستان، تاجیکستان، مهربان چون مادری جان، جشن استقلال داری تو دیاری بخت و ایمان. ای وطن، ای مادری ما، صلح پرور کشوری ما، جشن فیروزی مبارک شاد باشی بر سر ما. جشن مولودت مبارک، روز مسعودت مبارک، تاجیکستان کعبه دل بحر ما بودت مبارک. ای وطن، ای مادری ما، صلح پرور کشوری ما، جشن فیروزی مبارک شاد باشی بر سر ما. جشن استقلال دارد کشوری زیبای ما، نور پاشد آفتابی بخت در موای ما، بشکفد این سرزمین مانند باغ و بستان،
جشن استقلال جمهوری مبارک دوستان. تاجیکستان مشعلی تابنده بر عالم شود، افتخاری پیر و برنا جنتی آدم شود. بعد از این هرگز نبیند این دیاری دلربا بادهای سرد و طوفانی کثیف جنگ را. تاجیکستان سرزمینی تاجدار اندر جهان، تاج استقلال تو بادا پرافشان جاویدان. تاجیکان آغوش خود را بر دوستان وا کردند، با رسوم دوستداری کشف دنیا کردند. صلح و وحدت را جهان دانست همچون فال نیک، میرسند از روی عالم بهر استقبال نیک. حرف صلح آمد همه چون حرف و چون اعمال نیک. چون کبوتر پرفشانم با پر و با بال نیک. در جهان چون صلح پرور سرزمینت می شناس، چون دیاری آبهای نقرگینت می شناس. با تلاش و جهدهای بس متینت می شناس. با دلاور مردمی مهنت قرینت می شناس. شهرتت در روی عالم برد صدر عالیشان، پیشوای ملتت شد فردی مشهور جهان. قدردانی کرد خلقت پیشوای مهربان. صلح و وحدت را شده امام علی چون سایبان. روز استقلال تو تا جاویدان پاینده باد. نصرت و اقبال تو چون کهکشان رخشنده باد. دشمن بدخواه تو در هر زمان شرمنده باد. خانه امید مایان تاجیکستان زنده باد. فیض استقلال سوی تاجیکستان میرسد، شادی و اقبال هر دم بهر یاران میرسد. با نسیم آریان و شوکت سامانیان وحدت و احیا برای تاجداران میرسد. تاجیکستان چون نگین جلوه دارد این زمان، نقشه های رشد ملت بس درخشان میرسد. هر کنار بنگری آبادی و سازندگی است. خرمی این دیار از دست انسان میرسد. سرور دانای خلق امام علی رحمان نگر، با نکوکاری چو فیض و نور رحمان میرسد. صلح باشد تاجیکان را بس مقدس نعمت، صلح تاجیک چون صفای روزگاران میرسد. ملت فرزانه تاجیک با فضل و هنر بهر ترمیم تفکر پایکوبان میرسد. فیض استقلال باشد بخت هر پیر و جوان، مژده ای دل بخت و اقبال دوچندان میرسد. دمیده صبح استقلال تاجیک، گل نور به استقبال تاجیک. بهار زندگانی چهره افروخت، شکفت از نو گل اقبال تاجیک. رقم گردیده اندر صرفه دهر، خوشا خوشا با حرف زرین فال تاجیک. پرافشان گشته از مهر و محبت امیدی نوپر و نوبال تاجیک. زهی ای دولت و طالع نیکو، به تخت و شهرت آمد آل تاجیک. مبارک باد این فرخنده دولت، همایون باد استقبال تاجیک. بیا یک جاز وحدت میرسانیم، ز آبادی و نصرت میرسانیم. چو در روی جهان
شهرت فزودیم، همه از بخت ملت میرسانیم. چه خوش ملت کنون فرخنده فال است، همیشه از پی رشد و کمال است. چو بیند مهمان از کشور ما، اسیر زینت و حسن و جمال است. زرافشان و بدخشان یار گشتند، برادر خواهر غمخوار گشتند. حصار و رشت و ختلان وطن هم، رفیق و مونس و دلدار گشتند. بیا با پیشوا هم راز باشیم، با آهنگ وطن دمساز باشیم. گرفته دست هم با مهربانی، با کوی بخت نیک انباز باشیم. جهان پیوند استقلال تاجیک، زمان دلبند استقلال تاجیک. زندگی در وطنم آزادی است، نفس دل به تنم آزادی است. میزند بال و بود بالیده، معنی هر سخنم آزادی است. غنچه غنچه است همه وارسته، برگ چمنم آزادی است. گلفشانی است به فصل دل من، ثمر علم و فنم آزادی است. در وطن پایگاه اجدادان، گوی و سخنم آزادی است. خرمی روزگار از فیض استقلال ماست، این صفای رودبار از فیض استقلال ماست. سربلندی های خلق و همشکوه زندگی با هزاران افتخار از فیض استقلال ماست. ملت با ملت اینجاست عمر آشنا، دوستی پایدار از فیض استقلال ماست. در دیار نوربار و گنجبار خیشتن، اوج شادی و وقار از فیض استقلال ماست. بحر خوشی ها و خوشبختی و دیدن روزی نیک، اتحادی با برار از فیض استقلال ماست. از چنین بالاروی ها شکر می بالد بسان، فتح و رشد استوار از فیض استقلال ماست. نور است به دیدگان ما استقلال، زور وطن و روان ما استقلال. یک ملت پاش خورده را جمع آورد، پیوندگر جهان ما استقلال. با پیک خوشش همه وطن ساز شدیم، نام و نسب و زبان ما استقلال. صاحب وطنیم و صاحب قسمت خیش، معجزه شان و شان ما استقلال. روشن شده از چراغ چشمش ره ما، ماه است در آسمان ما استقلال. ای هم قلمی عزیز وصفش بسرا، زیبایی داستان ما استقلال. قله اوج شهامت، تاج استقلال تاجیک، میزند پهلو به گردون قامت اقبال تاجیک. شاد هر روزش بود با زاد روزی راد مرده، مهر جاویدانه دارد روز و ماه و سال تاجیک. میزند پر از فضای باستان سیمرغ روحش، متحد است این جهان گویا به زیر بال تاجیک. رشته های رودبارش قطعه ها را وصل سازند، می کند تعمیر وحدت پنجه سلسال تاجیک. صبح دولت می دمد کو آفتاب رخ نماید، هرگه از دیوان حافظ می کشایم فال تاجیک. به استقلال میهن سجده آرم،
намозам ро ба даргоҳаш гузорам. бихонам ояти шукронаи беш ки ҳаст он ҳадияи парвардигорам. бибесам парчами сабзи ватанро, хазони дилравад ояд баҳорам. шабонгаҳ бодаи моҳаш бинешам, сабоҳаш бод доруи хуморам. агарчи баргу борам борҳо рехт, ҳамоно такдарахти устуворам. раҳи дигар ки мақбули ҷаҳон шуд, раҳи ободии роҳу макон шуд. ташаббусҳои сарвар дар чунин кор барои тоҷикистон шуд гӯҳарбор. ватан донист қадри сарварашро, бихонда қаҳрамон ӯ раҳбарашро. бигуфт ӯ пешвои миллати мост, чаро ки сулҳу ваҳдатро ҳаме хост. буд поягузори сулҳу ваҳдат, зикори ӯст ҳар ҷо файзу нусрат. шунав ки пешвои миллати мо ба ҳангоми паёми хеш гуфто. тавонистем мо дар чор як аср, бино созем аз ваҳдат яке қаср. ватан се порча буду дур аз ҳам, ба як порча бипайвастем бо ҳам. диёри сулҳу ваҳдат нурфишон шуд, дар олам тоҷикистон номи он шуд. جهان
خالق بر رخسار جانانی من است خنجری مژگانی و پیوسته بر جانی من است خنجری مژگانی و پیوسته
سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما خندیدن کاش میگردم ای چشم و کشش قدیسی باش میگردم رقصیدن و خندیدن کاش میگردم گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما چشمکی پر پر زنکاش من گوش کنم وعده دل دادنکاش من صدقه به آن چشمکی پر پر زنکاش من گوش کنم وعده دل دادنکاش گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما گلی ما ای گلی ما گلی سر بر گلی ما علماش در دیلکه دیلکش در بری ما مستانه کردی مرا دیوانه با جلوه مستانه کردی مرا دیوانه بر شم گلی رویت کردی مرا پروانه بر شم گلی رویت کردی مرا پروانه کنی احسان کنی ای یار آن وعده پیمان کنی ای یار لطفت کنی احسان کنی ای یار آن وعده پیمان کنی ای
خوشوچه خندان در دست تو یک دسته ریحان ای جان فدا به شما یاره جان جان فدا به شما یاره خالی سیاهش کرد مرا خندان زلفی سیاهش ناله ارمان ای جان فدا به شما یاره جان جان فدا به شما یاره ای جان فدا به شما یاره جان جان فدا به شما یاره ای جان فدا به شما یاره جان جان فدا به شما یاره ای جان فدا به شما یاره جان جان فدا به شما یاره اگر لیلا شوی مجنونم ای گل نمیدانم سر و پا چونمی ای گل اگر آتش شوی من باد میشم اگر سویل شوی جیهونمی ای گل اگر آتش شوی من باد میشم اگر سویل شوی جیهونمی ای گل نگارا در حقی نامد بمیرم بزیر باده و جامد بمیرم بزیر باده و جامد بمیرم نگارا در حقی نامد بمیرم بزیر باده و جامد بمیرم بزیر باده و جامد اگر لیلا شوی مجنونم ای گل نمیدانم سر و پا چونمی ای گل اگر کفتر شوم مرگم بیاید قسم در گوشه بامت بمیرم قسم در گوشه بامت بمیرم اگر کفتر شوم مرگم بیاید قسم در گوشه بامت بمیرم قسم در گوشه بامت اگر لیلا شوی مجنونم ای گل نمیدانم سر و پا چونمی ای گل اگر آتش شوی من باد میشم اگر سویل شوی جیهونمی ای گل
فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را شکر گویم آفتاب صبح استقلال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را تاجیکستان سرزمین آبشاری آفتاب تاجیکستان سرزمین آبشاری آفتاب خودیت خود را به آب و آفتابش آب و تاب خودیت خود را به آب و آفتابش آب و تاب شکر گویم آفتاب صبح استقلال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را شکر گویم آفتاب صبح استقلال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را شکر گویم آفتاب صبح استقلال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را ملت فرخنده بختی خلقی خوش اقبال را شکر بار بدو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار بله پایی شکر بار بدو چشمانی خمار بنازی زیبا رفتار عزیزم من به تو یار بسوپی تازه رویت برای قدی دل جویت برنگ خوبی ابرویت
عزیزم من به تو یار، برنگ خوبی ابرویت عزیزم من به تو یار. بله پای شکر بار به دو چشمانی خمار، به عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار. بله پای شکر بار به دو چشمانی خمار، به عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار. گفتاری رسایی تو به حرف دل کشایی تو، به گفتاری رسایی تو به حرف دل کشایی تو، به حسن پر بهای تو عزیزم من به تو یار، به حسن پر بهای تو عزیزم من به تو یار. بله پای شکر بار به دو چشمانی خمار، به عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار. بله پای شکر بار به دو چشمانی خمار، به عزیزه با رفتار عزیزم من به تو یار.
در جونم کی میشوی مهمونم جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم بدعی شیرین داریه جونی جونت دل خونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم اگر که تو محبت داری خاشو تکشم یا رسمه جای داری من دونم اگر که تو محبت داری خاشو تکشم یا رسمه جای داری خاشونی تو از خلم دراز باری که یک دل بری مایده که دیل آزاری خاشونی تو از خلم دراز باری که یک دل بری مایده که دیل آزاریه جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم شبای من در پسی دیوارته آهنگ سازمه با نغمه گشوارته محتابی شبای من در پسی دیوارته آهنگ سازمه با نغمه گشوارته آهنگ خزینم دیلته و سازده خندیده برا با کرتای گلدارته آهنگ خزینم دیلته و سازده خندیده برا با کرتای گلدارته جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم جونی جونت در جونم کی میشوی مهمونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم بدعی شیرین داریه جونی جونم دل خونم تو بیا به قرار
انتظارم تو بیا تو بیا دل آزارم تو بیا بقرارم تو بیا انتظارم تو بیا تو بیا دل آزارم تو بیا بقرارم تو بیا انتظارم تو بیا دیرم چی بیقراره شب و روز نداره حس میکنم عاشق شدم دوباره دیرم چی بیقراره شب و روز نداره حس میکنم عاشق شدم دوباره نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر الان ای نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر نبی دریا بیایی آب گرنه نبی دریا بیایی آب گرنه دریای دلی من یاد آور دریای دلی من یاد آور ولی با چشم کم دیدی گلی من مرا بسیار دیدی پیش رات ولی با چشم کم دیدی گلی من الان ای نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر الان ای نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر نبی دریا بیایی آب گرنه نبی دریا بیایی آب گرنه دریای دلی من یاد آور دریای دلی من یاد آور دیلم همه آشانی بلبلان بود نظری بستان ها در بهار بود بهاران بود و بلبل بود و گل بود جوانی بود یاری من جوان بود بهاران بود و بلبل بود و گل بود جوانی بود یاری من جوان بود الان ای نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر الان ای نازنینی ما پیکر نبی دریا بیایی کوزه برسر نبی دریا بیایی آب گرنه نبی دریا بیایی آب گرنه دریای دلی من یاد آور دریای دلی من یاد آور
نجاتی ملتم در خطر چون بود تقدیری وطن قوه‌ی اهریمنی پرزور بود هر یک ناخلاف چون اهریمن آمده بحری نجاتی ملتم در خطر چون بود تقدیری وطن قوه‌ی اهریمنی پرزور بود هر یک ناخلاف چون اهریمن پیشوای ملتی تاجیک شما رهنمای ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما رهنمای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما استقلال ما شهرت داد بخیر تاجیکستان من به هر پی راحت پا ماندم چون در آغوشت زیتیفلی پا به دنیا ماندم سربلندی های من است قله های کوهی توست من زی دریای دلم دریا به سوقا ماندم من زی دریای دلم دریا به سوقا ماندم تاجیکستان تاجیکستان مسکنی من تاجیکستان مادری من ملتی من شهرتی من تاجیکستان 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 مسکنی من تاجیکستان مادری من ملتی من شهرتی من تاجیکستان شکرانه این دولتم شکرانه این ملتم شکرانه این سرورم شکرانه این کشورم شکرانه این دولتم شکرانه این ملتم شکرانه این سرورم شکرانه این کشورم خورم بگردد کشورت باغ و دیارت
کشورم شکرانه این دولتم شکرانه این ملتم شکرانه این سرورم شکرانه این کشورم Fakirlerini yana yoldurasın İyafeti can yüzülige davur şunday yurasan Yosh boshing ila sivay mana shunday yurasan Ey mehri kulol ko'chasida o'tmaganim kel voy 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 ki seni düşümde kırsam Kil örgüleyin dibayı görsem Derdini olayım emini sorsam Derdu aleminde çıktı canım Örtendi cismiyim Mustuhanım kil vay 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 ای عکس رخ جان دی هدایینه دل را چون معجز عیسی ای عکس رخ جان دی هدایینه دل را چون معجز عیسی تاتی شده حیران سخنهای تو جانم با آن لبی گویا تا با قدشان شد گذشتی سوی گلشن تمری بفیغان شد نرگس پی نظاره شود دیده سراپا از بحر تماشا نرگس پی نظاره شود دیده سراپا از بحر تماشا از شرم جمالی تو شده یوسف مصری در زاویه شام سودای تو دارم به سروام قوزرا تنها نه زلیخا سودای تو دارم به سروام قوزرا تنها نه زلیخا Dostlar hiç kimin diyardın ayrılmasın Dostlar hiç kimin diyardın ayrılmasın Mehruban münis uşan dildardın ayrılmasın Hanımın barbadır vasli gayenmay birgine Hanımın barbadır vasli gayenmay birgine Mahrem mayusu yok var diye ayrılmasın Mahrem mayusu yok var diye ayrılmasın Dostlar korsanmasın Hergiz judolik derdini Düşmaniye
görselmesin Hergiz judalık derdini Düşmeniyen hem bilsez Gam xardin ayrılmasın Düşmeniyen hem bilsez Gam xardin ayrılmasın Xolay to'ydor giret keline kelini zevar guli chevar gula kelini xush qadami xona shavad مادر و مامایی به دولت شود به قاشا دوست نکردی به چشمان سور نکردی به قاشا دوست نکردی به چشمان سور نکردی زلفان چشمان نکردی من دیوانه کردی زلفان چشمان نکردی من همه دیوانه کردی همه دیوانه
شدم که در روی جهان من تاجیکم، تاجیک زبان میبالم از این هر زمان. من تاجیکم، تاجیک زبان شدم که در روی جهان من تاجیکم، تاجیک زبان میبالم از این هر زمان. من تاجیکم، تاجیک زبان جای روم، جای شینم، از میلتم فخر کنم. باشم اگر در کهکشان من تاجیکم، تاجیک زبان. تاجیکستان کشوری من، خانه من، مادری من. تاجیکستان کشوری من، خانه من، مادری من. چون شیری مادر در تنی من، نوی غذا باشد مرا. هر لحظه گویم زی جان من تاجیکم، تاجیک زبان. چون شیری مادر در تنی من، نوی غذا باشد مرا. هر لحظه گویم زی جان من تاجیکم، تاجیک زبان. منم زبانی رودکیم، منم زبانی انوریم. من وارثی سامانیم، من تاجیکم، تاجیک زبان. تاجیکستان کشوری من، خانه من، مادری من. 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 تاجیکستان به پیش باری دیگر، سوختی باستان به پیش دستی زفر. دولتی پیشوا رهنما باد بر همه دهقان و اهلی نظر، بر همه دهقان و اهلی نظر. تاجیکستان، تاجیکستان، تاجیکستان به پیش باری دیگر. تاجیکستان، تاجیکستان، تاجیکستان به پیش باری دیگر. عصری نو، عصری تاجیکانی جهان، دوری رشدی
عصری نو عصری تاجیکانی جهان دوری رشدی دهاتی کهستان تاجیکستان به پیش خواهد رفت با شکوهی نجیبی پیر و جوان با شکوهی نجیبی پیر و جوان تاجیکستان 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 به پیش با پیش رو تاجیکستان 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 به پیش با پیش رو وطن شود برپا پیش رو پیش بین بود فردا انتخابی وطن شود برپا پیش رو پیش بین بود فردا بار دیگر به فخر میگویم تاجیکستان به پیش با پیشوا تاجیکستان به پیش با پیشوا تاجیکستان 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 به پیش با پیش رو تاجیکستان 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 به پیش با پیش رو تاجیکستان به پیش با پیش رو تاجیکستان بپیش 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 تاجیکستان بپیش بپیش
tojikiston istiqloliyat muborak.